تیتر اول امشب: آخرین گزارش مذاکرات برجام وزارت خارجه ایران به کمیسیون امنیت ملی مجلس. ظریف تاکید کرده مذاکرات به چارچوب یک توافق برای رفع تحریم‌ها نزدیک شده. آیا برجام در دولت رئیسی احیا خواهد شد؟ تظاهرات گسترده در هاوانا و چند شهر دیگر کوبا. اعتراض هزاران کوبایی به وضعیت اقتصادی و نبود آزادی. محکومیت 2 مقام سابق اردنی به 15 سال زندان به جرم تلاش برای سرنگونی ملک عبدالله. و فوتبال به هم نرفت ولی به روم چرا؟ پیروزی ایتالیا در ضربات پنالتی و نقشه برآب شدن امید انگلیسی ها. به تیتر اول خوش آمدید. سلام به شما. محمد جواد ظریف وزیر خارجه ایران 22مین و آخرین گزارشش رو درباره روند اجرای برجام و مذاکرات وین به کمیسیون امنیت ملی مجلس ارائه کرده. ظریف تاکید کرده که در مذاکرات وین طرفین به چارچوب یک توافق محتمل برای رفع تحریم‌ها نزدیک شدند. به نظر میرسه که حالا سرنوشت تحریم‌ها و مذاکرات وین به دولت ابراهیم رئیسی سپرده شده. در طول برنامه با تیمی از کارشناسان خبرنگاران این موضوع و خبرهای دیگر رو بررسی می‌کنیم. پیش از همه بریم سراغ بهروز بیات، مشاور پیشین آژانس بین‌المللی انرژی اتمی از وین. آقای بیات، نمیدونم چقدر این گزارش رو مطالعه کردید. به نظر میرسه که به یک چارچوب اونطور که وزیر خارجه ایران میگه رسیدن و دیگه تنها در واقع نقطه‌های کوچکی باقی مونده که طرفین در تهران و واشنگتن باید سرش به توافق برسن. نه، به نظر من مشکلات اساسی هنوز پابرجان. آقای ظریف میگوید که در مورد اقتصادی، تحریم‌های اقتصادی به توافق رسیده. اونم کاملا قابل رویت و قابل پیش بینی بود که همچین چیزی ممکنه. اما مثلا آنجایی که مربوط میشه به تحریم‌های فرابرجامی، در اونجا مسکوته. حتی اکثر میگه که تحریم‌ها بر ضد بیت رهبری و سپاه و پاسداران برداشته میشن. در مورد اون بقیه ساکت میمونه و مشکلات در واقع در آنجاها نهفتن. علاوه بر این در بخش تکنیکی آنچه که غربی ها از جمهوری اسلامی میخوان که به برجام اولیه برگرده اینه که در بخش تکنیکی پیشرفت‌هایی رو که کرده تا اونجایی که ممکنه به عقب برگردونه. یعنی اینا همه مشکلاتی هستند که وجود دارن، به آسانی نیست. به نظر من کاری که آقای ظریف کرده در واقع یک دفاع از کارهای خودشه که در واقع کارهای خودش هم نیست. چیزایی که آقای خامنه‌ای براش تعیین کرده و این انجام داده، حالا از این لحاظ مورد هجوم و حمله همه جانبه است و در واقع اصل این گزارشش دفاع از خودشه که بگوید ما برجام خوبی برگزار کردیم و شما یه جوری به همش زدید. و یک جایی هم حتی برای الان حتی اشاره میکنه به اقدامات اخیر که اونا هم مزاحمت برای برجام ایجاد کردن. خروج از پروتکل الحاقی یکیشه که و اون تصویب نامه مجلس، یعنی کاملا روشنه میخواد از خودش دفاع بکنه و در واقع چیزی رو نشون نمیده که با مذاکرات واقعا مشکلاتشون رفع شده. آقای بیات، همین اختلافاتی که حالا میگید عیان هست در حتی همین گزارش، چقدر فکر میکنید این احتمال وجود داره که پاشنه آشیل ترمیم برجام و بازگشت به توافق هسته‌ای بشه؟ خب به نظر من هستم. مشکل بزرگ اینه که جمهوری اسلامی از برنامه هستیش الان استفاده کرده، از غنی‌سازیش به طور مشخص استفاده کرده برای یک اهرم فشار و غربی ها طبیعتاً میخوان اصلا علتی که دوباره میخوان به برجام برگردن که این حربه رو ازش بگیرن یا اگر یک کاردیه کندش بکنن و این چیزیه که جمهوری اسلامی با آسانی بهش تن نخواهد داد. از این نقطه نظر آنچه که آقای ظریف توی این گزارشش مینویسه به نظر من تا حدودی خوشبینانه است که این که مثلا غربی‌ها توافق بکنن که جمهوری اسلامی سانتریفوژهای پیشرفته‌شو نگه داره، مثلا برای نمونه که مطرح کرده. از این لحاظ مشکل اساسی به نظر من هنوز پابرجاست.
کاری که آقای ظریف کرده همجور در واقع جمع بندی میکنم دفاع از خودشه، به اضافه تکرار یک سری چیزهای که بارها در مورد برنامه هسته ایران تکرار شده که حالا غنیسازی رو نگه داشتیم حفظ کردیم، معلوم نیست برای چی، به درد چی باید بخوره. آب سنگین را حفظ کردیم، معلوم نیست اون برای چی باید به درد بخوره. در واقع در چارچوب جمهوری اسلامیه، اما در این حال دفاع از خودش با توجه اینکه به شدت تحت هجوم از طرف داخل کشور همه جبهه‌های مختلفه. ممنونم از شما بهروز بیات، مشاور پیشین آژانس بین‌المللی انرژی اتمی از وین اتریش. با ما در خبری مرتبط با کرونا در ایران، در حالی که آخرین آمار رسمی جانباختگان کرونا در 24 ساعت گذشته افزایش زیادی داشته و 182 نفر اعلام شده، در ایران سامانه‌ای برای ثبت نام افراد بالای 65 سال برای نوبت‌دهی واکسیناسیون آغاز به کار کرده. کمیسیون بهداشت و درمان مجلس شورای اسلامی هم امروز از وزارت بهداشت خواسته که درباره واردات واکسن اقدامات جدی انجام بده و در زمینه تولید و واردات هم شفاف سازی بشه. اما در زیر ذره‌بین امشب، آیا اگه متولد چین بودید الان واکسن زده بودید؟ اگر اقامت ترکیه یا زیمبابوه رو داشتید چطور؟ اگر ساکن ایران هستید و هنوز واکسن نزدید، قراره کی واکسن بزنید؟ امشب در زیر ذره‌بین ببینیم کی واکسن زده و کی نزده. 6 تیر 1400 فرمانده سپاه پاسداران گفته بود زمان اون رسیده که ما به آمریکایی‌ها واکسن کرونا بدیم. بیایید وضع واکسیناسیون ایران رو با آمریکا و بقیه دنیا مقایسه کنیم تا ببینیم حرفای حسین سلامی چقدر معتبره. این نقشه واکسیناسیون در دنیاست. هرچه پررنگ‌تر یعنی تعداد نفراتی که در اون کشور واکسن زدن بیشتر. خب بدون عدد و رقم هم میشه دید که آمریکا خیلی پررنگ‌تر از ایرانه. اما قبل از اینکه سراغ ایران بریم، یه نگاه کلی به جهان بندازیم. واکسیناسیون کرونا بزرگترین کارزار واکسن در تاریخ بشره. این آمار تا روز شنبه است. تا همین 2 روز پیش نزدیک به 3 میلیارد و 360 میلیون دوز واکسن در جهان تزریق شده. حالا واکسن اصلا تأثیر داره یا نه؟ جواب مثبته. این نمودار مربوط به ایالات متحده است. با رسم نمودار واکسیناسیون برای کشورهایی که تقریباً 40% از مردمشون رو واکسینه کردن، مشاهده شده که واکسیناسیون با کاهش تعداد مبتلایان رابطه مستقیم داره. جالبه بدونید از نظر درصد واکسیناسیون نسبت به جمعیت 3 تا کشور در خاورمیانه توی 6 تا کشور اولن. امارات متحده عربی اول، اسرائیل و بحرین هم 5م و 6م هستن. البته اگر بر حسب تعداد نفرات بگیم، خب اون وقت هند اول، آمریکا دومه و برزیل سومه. میبینید که بریتانیا، یعنی همین جایی که ما هستیم، در جدول مقام 5م رو داره و حتی قراره از 7 روز دیگه تمام محدودیت‌ها در اینجا برداشته بشه. این معجزه رو به مردم شریف ایران در محضر حضرت عالی بدم که ما انشالله در 2-3 ماه آینده یکی از قطب‌های بسیار مهم تولید واکسن کووید 19 هم در منطقه خودمون خواهیم بود و یکی از صادرکنندگان مهم این واکسن به جهان. داستان کرونا و واکسن اون توی ایران شبیه ضرب المثل دم خروس و قسم حضرت عباسه. این وضعیت واکسیناسیون در ایران نسبت به جهان. خط قرمز خط مربوط به ایرانه. کمتر از 5% ایرانیان واکسینه شدن. برای مقایسه چند تا کشور رو اضافه کنیم. چند تا کشور آسیایی، 3 تا آفریقایی و البته آمریکا. می‌بینید که وضع ما از زیمبابوه و تونس هم بدتره و فقط توی این نمودار از افغانستان و یمن یکم ایران بالاتره. برای رسیدن به ترکیه، عربستان، آمریکا و حتی لبنان ماها زمان لازمه. در لبنان نزدیک به 15%، در ترکیه 44% و در آمریکا نزدیک به 54% مردم واکسینه شدن. در ایران تا روز شنبه 5 میلیون و 700 هزار نفر دوز واکسن تزریق شده بود بهشون. چیزی نزدیک 93,400 هزار دوز در روز. البته این آمار بلومبرگ و رسانه‌های ایران عددشون کمی بیشتره. برای اینکه به شرایط عادی برگردیم، دست کم 70% جمعیت باید 2 دوز واکسن رو دریافت کرده باشن، یعنی حدود 120 میلیون دوز برای 60 میلیون نفر. تا الان حدود 2 میلیون نفر در ایران هر 2 دوز رو زدن، چیزی کمتر از 3%. اگر خوشبینانه از همین الان روزی 200,000 دوز تزریق بشه، 1 سال و 6 ماه دیگه طول میکشه که ایران به وضعیت عادی برگرده. این تازه شرط و شروط داره، مثل اثر بخشی واکسن ها. با توجه به قدرت ما برای تزریق واکسن که میتونه در 24 ساعت تا 500,000 نفر هم واکسینه ما بکنیم افراد رو،
خب ظرف 3-4 ماه میشه واکسیناسیون رو تمام کرد. البته برخلاف حرفای روحانی و با یه ضرب و جمع ساده باید گفت حتی اگر از شنبه تزریق روزی 500,000 دوز شروع میشد، باز هم تکمیل واکسیناسیون در 3-4 ماه امکان پذیر نبود. اگر واکسینه شدن کامل 70% جمعیت رو ملاک بازگشت به شرایط عادی بگیریم، میشه گفت اسرائیل، بحرین و مغولستان وضعشون از بقیه بهتره و به این شرایط نزدیک شدن. میانگین جهانی اما چیزی حدود 12%. و اگر به حرف سردار سپاه در مورد آمریکا برگردیم، باید گفت که تا روز شنبه 158 میلیون نفر در آمریکا هر دو دوز واکسن رو دریافت کردند و در مقایسه طبق آمارهای رسمی جمهوری اسلامی فقط 2,128,000 نفر در ایران کاملا واکسینه شدند، یعنی 156 میلیون نفر کمتر. این تصاویری که دیدید مربوط به کسانی بود که برای تزریق واکسن به مرز ایران و ارمنستان رفتن. این نقشه پشت سر من وضعیت کرونا رو در روز 18 تیر نشون میده. 143 شهر در وضعیت قرمزن و نقطه کم خطری هم روی نقشه قابل مشاهده نیست. بلیت 20 میلیون تومانی ارمنستان، تور واقعی یا تقلبی ترکیه برای واکسن کرونا، بازار سیاه و پارتی بازی برای دریافت واکسن، همه نشان از حکمرانی حکومتی داره که در انجام وظیفه اصلیش یعنی حفظ جان و امنیت مردم ناتوانه و حالا مردم ناگزیر برای امنیت جانشون به بیرون مرزها چشم دوختن. خب تصاویر زنده داریم از ژنو، مقر سازمان بهداشت جهانی، جایی که دبیر کل این آژانس تدروس ادهانوم در حال صحبت هست. آژانس کمی پیشتر اعلام کرد که کسانی که آسیب پذیرتر هستند، آمار هم نشون میده که از همه بیشتر در خطر گرفتن ویروس کرونا هستند. کمی پیشتر هم وزیر توسعه بین‌المللی کانادا وعده داد که قرار هست کووکس یا سامانه در واقع توزیع واکسن به کشورهای مختلف حدود 1.5 میلیارد دوز واکسن در ماه‌های پیش رو به کشورهای مختلف که طبیعتاً بیشتر اونها کشورهای در حال توسعه و توسعه نیافته هستند در واقع صادر بکنه یا به اونها بده. این کنفرانس مطبوعاتی که می‌بینید هر روز تقریباً در چند ماه گذشته در ژنو برگزار شده و همین حالا هم دبیر کل سازمان بهداشت جهانی در حال صحبت هست. هرچند واکسیناسیون در بسیاری از کشورها روند خوبی داشته و تعداد زیادی از مردم واکسینه شدن، اما در بسیاری از کشورهای جهان از جمله در ایران همونطور که در زیر ذره بین امشب هم دیدید، هنوز تعداد قابل توجهی از مردم واکسیناسیون انجام نشده براشون. ماهان غفاری، محقق همه‌گیری شناسی و تکامل ویروس در دانشگاه آکسفورد از شهر آکسفورد با ماست. آقای غفاری، بالاخره که نمیشه همه ایرانی‌ها برن در مرز ارمنستان و اونجا واکسن بزنن. چه اتفاقی باید در ایران بیفته؟ آیا باید امیدمون به کووکس باشه، امیدمون به واکسن‌های تولید داخل باشه که بالاخره اونقدر تولید و توزیع خواهند شد که همه واکسینه بشن؟ کی ایرانی‌ها میتونن به زندگی عادی برگردن؟ واقعا این برمیگرده به اینکه ما چقدر قصد داریم و چقدر برنامه‌ریزی شده برای اینکه واکسن وارد بکنیم و واکسن تولید بکنیم. خب اگر به روندی که گزارش شده این اخبار در ایران نگاه بکنیم، هر ماه وعده‌هایی داده شده و بعد تکذیب شده یا بعد اصلاح شده و هیچ وقت محقق نشده. یعنی آخرینش رو بگیریم همین بود که وزیر بهداشت گفت از اوایل همین هفته در واقع قرار هست روزی 400,000 دوز واکسن زده بشه که باز محقق نشده. یعنی دیروز حدوداً 100,000 دوز بود، الان شاید امروز شاید حدوداً 200,000 دوز متوسط داره زده میشه که خب طبعا خیلی بهتر از روندی که هفته‌های پیش ما داشتیم که شاید متوسط 30 روزمون به 10,000 دوز در روز میرسید که فوق‌العاده آمار پایینیه، اما باز هم بسیار از اون فاصله داریم. به نظر میاد اون چیزی که احتمالاً قرار هست رخ بده همین هستش که ما باید امیدوار بشیم از طریق کووکس هر چی که به پایان 2021 نزدیک‌تر میشیم واکسن‌های اهدایی از کشورهای مختلف به ایران هم سرریز بشه. اما خیلی دور هست. ما بارها با هم صحبت کردیم راجع به این قضیه که ما در حین این قضیه کرونا وای نمیسته و ما آسیب پذیر هستیم به موج‌های بیماری. الان کل دنیا داره دلتا رو تجربه میکنه، وریانتی که خب میدونیم سرعت پذیری بیشتری داره از گونه اصلی ویروس و حتی گونه آلفا که ابتدا در بریتانیا بود. اما کشورهای اروپایی الان
به طور متوسط 55 تا 70% جمعیتشون حداقل یه دوز زدن. یعنی اونها دلتا رو طوری که ایران داره تجربه میکنه قطعا تجربه نمیکنن، بار فوت بسیار پایین دارن، اما برای ایران عملا انگار که ما هنوز در واقع داریم برای اولین بار بیمار میشیم، به خاطر اینکه هنوز واکسیناسیونمون ضعیفه و میدونیم این وریانت هم میتونه افرادی که قبلا کرونا گرفتن رو اتفاقا به همین وریانت دلتا یا نسخه دلتا اشاره کردی. همین کمی پیشتر آقای تدروس ادحانم که تصاویر زنده‌اش رو هم داریم از ژنو می‌بینیم گفته که الان در حدود 140 کشور دنیا ویروس غالب همین نسخه دلتا هست و گفته که مواردی بوده که کسانی که واکسن زدن هم دوباره به کرونا مبتلا شدن، هرچند اونایی که واکسن زدن دیگه عواقب جدی نداشتن. چقدر این قابل در واقع توجه هستش که حتی کسانی که واکسن زدن هم ممکنه این نسخه دلتا رو دوباره بگیرن؟ خیلی سوال خوبیه. الان خیلی توجهات شاید به اسرائیل میره، کشوری که خب واکسیناسیون خیلی خوبی داشته، ولی اما تقریبا الان داره 6 ماهی میگذره از اینکه افراد جامعهش رو در واقع آخرین دوز واکسنی خودشون رو گرفتن و به نظر میاد شواهد اولیه نشون میده که شاید در واقع به خاطر افت تیتر آنتیبادی های خنثی کننده برای مقابله با ویروس احتمال اینکه اون افراد دوباره مبتلا بشن هست. هنوز تحقیقات راجع به این کامل نشده، برای من دوست دارم که با احتیاط راجع به این موضوع صحبت کنم، اما مسئله واکسن های بوستر و تقویتی برای همین مطرحه. ولی به این حال همونطور که در گزارشتون من به درستی گفتید ما یک توازن خیلی ناعادلانه‌ای رو در توزیع واکسن شاید اولویت به جای که به بوستر بره دوز تقویتی بره. آژانس‌های دارویی اروپا FDA و همینطور سازمان بهداشت جهانی کماکان ترجیحشون بر این هستش که ما حداقل به جمعیت مسن یک دوز واکسن رو بزنیم در سراسر دنیا و حداقل بار فوت رو کم کنیم. اما نگرانی اصلی همین است، ما شاید به خاطر این وریانت دلتا کار خیلی پیچیده‌تری داشته باشیم برای اینکه به اون حد ایمنیتی، یعنی کاورج واکسنی که شما برای ایران گفتید شاید 70% خوب باشیم، با فرض اینه که واکسنمون خیلی خیلی خوب کار کنن. واکسن‌های ویروس کشته شده‌ای که ایران داره استفاده میکنه شاید تحقیقات روش کمتر باشه روی وریانت دلتا و به نظر میاد ما خیلی بیشتر از 70% رو حتی شاید نیاز باشه واکسینه بکنیم تا به اون حد دلخواه ایمنی جمعی برسیم که ویروس و اپیدمی رو بتونه در یک منطقه کنترل بکنه. ممنونم از شما ماهان غفاری، محقق همگیر شناسی در دانشگاه آکسفورد از همین شهر با ما. مقامات امنیتی افغان از منفجر کردن چند پاسگاه در ولایت غزنی توسط نیروهای طالبان خبر دادند. ساکنان محلی میگن طالبان از مردم به عنوان سپر انسانی استفاده میکنه. پیشتر یکی از مقامات امنیتی افغان از ناممکن بودن استفاده از حملات هوایی و توپخانه‌ای علیه طالبان به خاطر استفاده این گروه از مساجد خبر داده بود. همکارانم امان فرهنگ از کابل و جواد همدانی از اسلام آباد با ما هستند. با همکارم امان در کابل شروع می‌کنم. اول یک تصویری به ما بده در مورد این وضعیت گسترش و نفوذ طالبان در افغانستان، چون گزارش‌های متعددی هست. بعضی جا میگن تا 80%، بعضی دیگه میگن نه اینطور نیست. طالبان بسیاری از مناطق رو اگر هم کنترلش رو به دست گرفته خیلی کوتاه مدت بوده. واقعا چه اتفاقی داره در افغانستان میفته؟ حمله های طالبان در بیشتر نقاط افغانستان ادامه داره، هرچند فیصدی تشخیص دشوار است. نه حکومت افغانستان و نه طالبان مشخص دقیق گفته میتونن که چقدر فیصدی رو در دست داره. برای فعلا ولایت غزنی و بامیان گواهی درگیری های شدید از ماموریت حوزه پنجم شهر غزنی و ماموریت حوزه ششم شهر غزنی امروز سقوط کرد و درگیری ها تا 3 کیلومتری دفتر والی غزنی ادامه داره. همچنین از 14 ولسوالی ولایت غزنی تنها 3 ولسوالی در تصرف حکومت افغانستان است و ولسوالی مالستان از دیروز تا کنون نبرد شدید جریان داره. طالبان تلاش میکنن که این ولسوالی رو تصرف بکنن. این ولسوالی در 20 سال پسین یکی از امن‌ترین ولسوالی های غزنی بود. در بامیان هم با سقوط چند ولسوالی پروان کم مرز با بامیان بودن. طالبان حملاتش بر ولایت بامیان که یکی از امن‌ترین ولایت‌های افغانستان بود آغاز کرد. این گروه امروز اعلام کرد که ولسوالی کهمرد را سقوط داده و پیشروی به شهر بامیان ادامه داره و مردم در شهر بامیان حالا نگرانی است که جنگ به مرکز بامیان خواهد آمد و بیشتر باشندگان مرکز بامیان حالا از مرکز بامیان و ولسوالی ها میروند. امروز معاون نخست رئیس جمهوری افغانستان عبدالله صالح در یادداشت از تحولات اخیر افغانستان گفت که یکی از دلیل کلان سقوط ولسوالی ها جابجایی ناسنجیده نظامیان ارتش و نیروهای امنیتی افغانستان در محلات و ولسوالی ها بوده. او اشاره کرد که در کنار 10
ها دلیلی که وجود داره سالها سقوط کرده. یکی از این دلایل بوده که نیروهای امنیتی افغانستان صدها حضور ضعیف داشته و نتونسته که نقاط را حفظ بکنن. به همین منظور تلاش میکنن که در روزهای آینده پلانگذاری بکنن و نقاط شناسایی بکنن و عملات بر طالبان اثر بگیره. جواد، خیلی از این نقاطی که طالبان به دست گرفته ولسوالی‌های مختلف، ولایت‌های مختلف، مناطقی هستند که در همسایگی افغانستان با کشورهای دیگه هستن، مثل ایران، مثل تاجیکستان ابراز نگرانی کرده، حتی از روس‌ها کمک خواسته و مرز مهم افغانستان با جایی هستش که تو در اون هستی، پاکستان، و میدونیم که بارها افغان‌ها پاکستان رو متهم کردن که کمک میکنه به طالبان. الان اسلام آباد چطور داره این تحولات رو دنبال میکنه؟ همزمان با پیشروی طالبان در مناطق مختلف افغانستان، مقامات پاکستان در روزهای اخیر چندین بار در این خصوص صحبت کردند و آنها میگویند که آنها در واقع از گروه خاصی در افغانستان حمایت نمی‌کنند و خواهان تشکیل یک دولت فراگیر در افغانستان هستند که شامل همه گروه‌ها باشه و نمایندگان از همه احزاب در آن حضور داشته باشند. اما مقامات افغان همچنان با تردید به این موضوع نگاه می‌کنند و آنها فکر می‌کنند که پاکستان یک بازی دوگانه‌ای در افغانستان در واقع به نمایش میگذاره و در واقع از طالبان داره حمایت میکنه. منتها وقتی با مقامات پاکستانی صحبت میکنیم آنها میگویند که آنها از چند بابت در واقع نگران هستند. یکی این که اگر افغانستان ناامن بشود، تعداد زیادی از مهاجران یا پناهجویان احتمالش وجود داره که به سوی پاکستان بیان و در داخل پاکستان بیان. همکنون هم پاکستان چیزی حدود 3 میلیون پناهجوی افغان رو پذیرا هست و این هم دولت پاکستان فکر میکنه که یک بار سنگینی هست و اگر افغانستان ناامن بشود، تعداد زیادی هم دوباره قرار است از اون طرف بیان. این برای پاکستان در واقع یک مشکل رو ایجاد میکنه. یک نگرانی دیگری که در پاکستان وجود دارد این است که همزمان با پیشروی طالبان، گروه‌های دیگر طالبان، شاخه‌های دیگر که قبلا از آنها جدا شده بودند، امکانش وجود داره که اینها دوباره به آنها بپیوندند، از جمله TTP که تحریک طالبان پاکستان که مخالف پاکستان است. پاکستان از این بابت هم نگران هست. ممنونم از تو جواد همدانی در اسلام آباد و همکار دیگرم امان فرهنگ در کابل. ممنونم از هر دوی شما. بیننده تیتر اول دوشنبه هستید. نگاهی بندازیم به سرخط خبرهای مهم تیتر اول امشب. وزارت خارجه ایران در آخرین روزهای کارش گزارشی به مجلس ارائه کرده و در اون به وضعیت مذاکرات برجام و موانع تحققش پرداخته. در این گزارش ابراز امیدواری شده که در فضای جدید سیاسی ایران مذاکرات هسته‌ای در وین به نتیجه برسه. هزاران کوبایی در اعتراض به وضعیت اقتصادی، نبود آزادی‌های فردی و شرایط بد اقتصادی به خیابان‌های هاوانا و چندین شهر دیگه اومدن. 2 مقام سابق اردن به جرم تلاش برای سرنگونی ملک عبدالله پادشاه کشور به 15 سال حبس محکوم شدند. و ایتالیایی ها امید انگلیسی ها برای پیروزی در جام ملت‌های اروپا رو در قلب لندن و با ضربات پنالتی برباد دادند. آزادی آزادی، این شعاریه که هزاران کوبایی نه تنها در پایتخت بلکه در چند شهر دیگه علیه حکومت سر دادن و به فقر و فلاکت اقتصادی اعتراض کردن، چیزی که در چند دهه اخیر بی سابقه بوده. تظاهرات کوبا از اعتراض به قطع پیاپی برق، تورم شدید و افزایش قیمت مواد غذایی و کالاهای اساسی از جمله دارو و حتی اقلام بهداشتی مثل شامپو شروع شد. نرخ تورم حالا به 500 تا 900% رسیده. 62 سال از پیروزی انقلاب کوبا به رهبری فیدل کاسترو و یارانش از جمله چگوارا گذشته. بعضی طرفداران کوبا میگن این کشور پیشرفت‌های قابل توجهی در زمینه بهداشت، سوادآموزی و عدالت اجتماعی داشته، اما در سالهای اخیر با مشکلات بسیاری هم روبرو بوده، تا جایی که با اصلاحاتی که در سال 1397 به همه پرسی گذاشته شد، امکان فعالیت بخش خصوصی در مشاغل کوچک فراهم شد تا شاید بتونه بر این مشکلات غلبه کنه. اما تداوم بحران کرونا از یک طرف باعث شد صادرات کوبا کاهش پیدا کنه و از طرف دیگه یکی از منابع اصلی درآمد کشور یعنی صنعت گردشگری هم از بین بره. در نتیجه این اصلاحات هم نتونستن از شدت نارضایتی ها کم کنند. خط فرق به بالای 60% رسیده و توزیع محدود بعضی از کالاها با قیمت کم هم نتونست چاره ساز بشه.
بعضی از شعارهای معترضان هم در اعتراض به ناکارآمدی دولت در مقابله با کرونا بوده. دولت کوبا از همون اول شروع به اعزام پزشک و پرستار به کشورهای مختلف کرده بود و خیلی زود برای ساخت واکسن دست به کار شده بود و میگفت نه تنها شیوع کرونا در کوبا رو کنترل میکنه بلکه جهان رو هم نجات میده. اما حالا خودش داره با بحران شیوع کرونا در کشور و کمبود امکانات دست و پنجه نرم میکنه و تا امروز فقط تونسته 15% مردم رو واکسینه کنه. طبیعتاً بخشی از مشکلات اقتصادی کوبا هم به دلیل تحریم‌های آمریکاه، ولی بخش دیگری از این مشکلات هم دلیلش اقتصاد دولتی با مدل کوبایی که صدای اعتراض شهروندانی رو درآورده که دیگه خیلی از کالاهای مورد نیازشون رو توی مغازه‌ها پیدا نمی‌کنن و توی بازار سیاه باید دنبالش بگردن. افشین شاهی، استاد ارشد روابط بین‌الملل در دانشگاه برادفورد، اینجا در استودیو همراه ماست. آقای شاهی، اول از همه بپردازیم به اینکه چه اتفاقی در کوبا میفته. این شرایط اقتصادی بعد سالها در جریان بوده ولی تظاهراتی به این گستردگی رو کمتر شاهدش بودیم. درسته، به نظر من در 3 دهه گذشته ما هیچ وقت شاهد همچین اعتراضی در کوبا نبودیم و این رو هم آقای فرزاد فراموش نکنیم که از همون اوایل دهه 90 یعنی بعد از فروپاشی اتحاد جماهیر شوروی اقتصاد کوبا به شکل واقعی کلمه تحت تاثیر قرار گرفت. تا قبل از فروپاشی شوروی هر سال دولت کوبا یه چیزی نزدیک 2.5 میلیارد دلار از شوروی سوبسید می‌گرفت و در این حال یک بازار قابل توجهی هم بود که در دسترسش بود که میتونست کالاهای داخلی خودش رو از جمله شکر رو صادر بکنه. اما بعد از دهه 90 همچنان ما شاهد فراز و فرودهای مختلف اقتصادی در این کشور بودیم. اما یک سال گذشته یک سال بسیار مهمی بوده. به رغم اون اصلاحات بسیار محدود اقتصادی که شما بهش اشاره کردید، تنها در یک سال گذشته 11% حجم اقتصاد کوبا کوچکتر شد. الان قسمت قابل توجهی از مردم این کشور دسترسی به اقلام بسیار ساده برای گذراندن زندگی خودشون ندارن و در این شرایط بسیار بحرانی حتی محصولات صادراتی این کشور هم به چالش قابل توجهی برخورد کرده. همینطور که میدونید نیشکر و صادرات شکر یکی از مهمترین محل‌های در واقع کسب درآمد برای این کشور هست و به خاطر در واقع مشکلات متفاوت این کشور نتونسته در سال گذشته صادرات خودش رو افزایش بده و در عین حال صندوق ذخایر ارزی این کشور هم داره رو به اضمحلال میره و دیگه دولت توانایی فراهم کردن سوبسیدهای جدید در این شرایط بسیار سخت اقتصادی و در این حال کرونایی رو نداره. من یادم دوران آقای اوباما که روابط آمریکا و کوبا بعد از تقریبا نیم قرن تقریبا بالاخره عادی شده بود، خیلی‌ها میگفتن که زود بریم کوبا برای اینکه الان استارباکس و مکدونالد و اینا میره، اقتصادش باز میشه، شرایط اونجا تغییر میکنه. چه شد که این تغییرات کوچکی که در بعضی کسب و کارها دادن نتونست استمرار پیدا بکنه و کشور یکم دریچه‌شو در واقع باز بکنه به روی بازار؟ ببینید، به رغم اون اصلاحات بسیار محدودی که صورت گرفت خصوصا بعد از سال 2019 هنوز به جرئت میتونیم بگیم که قسمت قابل توجهی از اقتصاد کوبا در انحصار دولت هست و این ناکارآمدی این دولت ایدئولوژیک شاید هیچ وقت به اندازه امروز خودش رو هویدا نکرده. در چند دهه گذشته دولت کوبا از یک مشروعیت کاریزماتیکی بهره‌مند بود. کسانی مثل کاستروها در قدرت بودن، از اون مشروعیت انقلابی خودشون استفاده می‌کردن، از اون مشروعیت تاریخی خودشون استفاده می‌کردن که شرایط موجود رو به شکلی توجیه بکنن. ولی آقای دیاز کانال دیگه اون در واقع مشروعیت تاریخی کاستروها رو نداره و در این حال شرایط اجتماعی کوبا هم در حال تغییره. حتی در یک جامعه بسیار بسته هم مثل کوبا میلیون‌ها شهروند کوبایی دسترسی به شبکه‌های اجتماعی دارن و میدونن که در دنیا چه اتفاقی میفته و امروز به شکل به نظر من تاریخی اینا دارن اعتراضات خودشون رو بیان میکنن که همینطور که اشاره کردم در 30 سال گذشته این بی سابقه. میدونیم که تاریخ کوبا گره خورده به ایالات متحده آمریکا. بسیاری از کوبایی تبارها، حتی بعضی از نمایندگان مجلس و سنا از جمله سناتور مارکو روبیو دارن فشار میارن به دولت آقای بایدن که یک مداخله‌ای بکنه. چقدر این احتمال رو میدید که آمریکا نقشی بازی کنه در این؟ من واقعا اعتقاد دارم که آقای بایدن همون سیاست‌های آقای اوباما رو در قبال کوبا ادامه خواهد داد. اما در این حال در 5-6 ماه گذشته بایدن گرفتار دردسرهای دیگه حوزه سیاست خارجی بوده و کوبا آنچنان در
اولویت نبوده. همین یکی دو ساعت پیش ما شاهد یک عکس العملی بودیم از ریاست جمهوری ایالات متحده. ایشون خودشون رو در کنار مردم کوبا قرار داد و ما گفت از اعتراضات مدنی و آزادیخواهانه مردم حمایت میکنیم. اما خب اگر که بخوایم توجهی بکنیم به موضع‌گیری هایی که بایدن میکرد هم در دوران کارزار انتخاباتیش و هم موضع‌گیری هایی که حتی قبل از کارزار انتخاباتیش انجام میداد، به نظر میاد که بسیار راغب است که همون سیاست‌های اوباما رو ادامه بده. اما در این حال شرایط هم به شکلی یک مقدار چالش برانگیزتر شده برای آقای بایدن برای برگردن به اون سیاست‌ها، به خاطر اینکه دولت فعلی در یکی دو سال گذشته دست به سیاست‌هایی زده که به شکلی حساسیت‌های ایالات متحده رو برتابیده. ما در یکی دو سال گذشته شاهد نقض بیشتر و نقض پررنگتر حقوق بشر در این کشور بودیم و در این حال در این شرایط بسیار ملتهب اقتصادی ما شاهد نزدیکتر شدن کوبا با کشورهای سرکوبدار دیگه مثل نیکاراگوآ و ونزوئلا هم بودیم که آنچنان برای ایالات متحده قابل قبول نبوده. میدونیم که کوبا برخلاف بعضی از دیگر کشورهایی که بهش اشاره کردید مثل همین ونزوئلا یا ایران شاید در داخل سیاست آمریکا اهمیت بیشتری داشته باشه، چون بسیاری از آمریکایی‌ها خودشون کوبایی تبار هستن. فکر می‌کنید فشار اونها، فشار همین آدمایی مثل مارکو روبیو میتونه تغییر ایجاد بکنه در رویکرد آقای بایدن؟ من مطمئنم شما در اخبار دنبال کردید که اعتراضات مدنی مردم کوبا به شهر میامی هم رسیده، چون یک جمعیت قابل توجه کوبایی تبار در این شهر زندگی میکنه و این اقلیت کوبایی در 60 سال گذشته از اهمیت ویژه‌ای برخوردار بوده و با اون قدرت لابیگری که داشتن در 60 سال گذشته سعی کردند که مانع یک راپروچمان و نزدیکی سیاسی بین دولت ایالات متحده و کوبا بشن. و زمانی هم که آقای اوباما در اون ملاقات تاریخی با راول کاسترو ملاقات داشت در سال 2016، ما شاهد یک واکنش بسیار جدی از این اقلیتی بودیم که یک نفوذ سیاسی قابل توجه هم در ساختارهای سیاسی ایالات متحده داره. اما به رغم تمام این فراز و فرودها من واقعا اعتقاد دارم که در 3 سال آینده اگر که اتفاق عجیب غریبی صورت نگیره، خصوصا در حوزه سیاست خارجی کوبا، من فکر می‌کنم بایدن برمیگرده به همون سیاست‌های اوباما در سال 2016. ممنونم از شما افشین شاهی، استاد ارشد روابط بین‌الملل در دانشگاه برادفورد اینجا در استودیو با ما. خب بریم به گوشه دیگر از دنیا. 2 مقام سابق اردن به جرم تلاش برای سرنگونی ملک عبدالله پادشاه اردن به 15 سال زندان محکوم شدند. این 2 نفر متهم بودند با هدف کودتا علیه ملک عبدالله با شاهزاده حمزه برادر ناتنی او همدست شدند. خود شاهزاده حمزه ولیعهد سابق اردن در این دادگاه جزء متهمان نبود. شاهزاده حمزه حدود 3 ماه پیش و در فروردین ماه به ظن تلاش برای کودتا تحت بازداشت خانگی قرار گرفت و در رابطه با این کودتای نافرجام هم حدود 20 نفر بازداشت شدند. علی سعدزاده تحلیلگر مسائل خاورمیانه از فرانکفورت با ماست. آقای سعدزاده، 15 سال حبس گرفتن اما خود شاهزاده حمزه اتهامی متوجهش نیست. به نظر میاد ملک عبدالله میخواد یه جوری داستان رو خاتمه بده، اینطور نیست؟ بله، اصلا بعد از همون روزی که اینها دستگیر شدن ملک عبدالله اعلام کرد که فتنه هم در کشور اردن هم معنی اختلاف بین برادران هست، فتنه پایان یافته. ولی در این حال این 2 نفر به هر حال 2 نفر بسیار مهم هستند. آقای باسم عوض‌الله، ایشون یه روزی وزیر دارایی بوده، وزیر برنامه ریزی بوده، پاسپورت عربستان سعودی هم داره، پاسپورت آمریکایی هم داره، فارغ التحصیل دانشگاه‌های انگلستان و آمریکا هست، خانواده‌اش در آمریکا زندگی میکنه، رئیس دفتر پادشاه بوده، یعنی که آدم بسیار مهمه. و آقای حسن بزید نفر دوم اصلا جز اعضای خانواده سلطنتی هست و این 2 تا ظاهراً داشتن سعی می‌کردن که اینجوری که اتهاماتی که علیه اینها مطرح شده، ظاهراً سعی می‌کردن که برای شاهزاده حمزه که مدتی هم در حصر خانگی بود از سران قبایل بیعت بگیرن تا با پشتیبانی از این سران قبایل بتونن یک به اصطلاح کودتا یا اون چیزی که در عربی بهش میگن انقلاب علیه پادشاه اردن انجام بدن. ولی گویا اینها مدت‌ها مورد به اصطلاح تعقیب یا نه تعقیب بلکه مورد نظارت بودن و میدونستن اینا دارن چیکار میکنن و همین علت اینها رو دستگیر کردن. ولی این حکمی که امروز صادر شده، این حکم
میتونه به استیناف بره، یعنی به حکم قطعی نیست. و جالب این است که این آقای باسم عوض‌الله از جانب خانواده‌اش که در آمریکا هستن یک وکیل آمریکایی هم در دادگاه داشته و اون هم اعلام کرده که استیناف خواهد داشت و هنوز این حکم قطعی نشده. ممنونم از شما علی سعدزاده، تحلیلگر مسائل خاورمیانه از فرانکفورت آلمان با ما. اما امروز سالگرد جنگ 33 روزه بین حزب الله و اسرائیل. با گذشت 15 سال از این جنگ، گزارش‌ها از این کشور حاکی از قرار داشتن لبنان در یک قدمی ورود به تاریکی کامل به خاطر مشکل سوخته. نفتالی بنت، نخست وزیر اسرائیل، هم گفته لبنان در حال فروپاشی، درست مثل کشورهای دیگری که ایران بر اونها دست انداخته. کامران متین، استاد روابط بین‌الملل در دانشگاه ساسکس از برایتون با ماست. آقای متین، چه اتفاقی داره در لبنان میفته؟ بله خب، لبنان الان حدود 2 سال هست با یک بحران اقتصادی بسیار شدید دست به گریبان هست. ریشه اصلی این بحران در سقوط ارزش پوند لبنان هست که حدود 90% ارزش خودش را از دست داده. اقتصاد لبنان به صورت بسیار گسترده متکی به واردات هست. به این دلیل کاهش ارزش ارز لبنان باعث شده که واردات مختل بشه. بانک‌ها امکان وام دادن ندارن. در نتیجه اقلام ابتدایی هم کمیاب هست یا برای مردم عادی قابل خرید نیست، به طوری که سازمان ملل میگه که حدود 77% از مردم لبنان مشکل دارند برای تهیه اقلام غذایی اولیه‌شون و بیش از 50% هم به زیر خط فقر فرو رفتن و به اصطلاح مشکل سوخت رو باید در کنار این دید. و همزمان هم الیت سیاسی لبنان عاجز بودن یا نخواستن که به یک توافقی در مورد تشکیل دولت برسن و تشکیل دولت جدید و تعهد به اصلاحات اقتصادی شروطی هست که مؤسسات مالی بین‌المللی و کشورهای اروپایی تعیین کردن برای اینکه به لبنان در واقع وام بدن که اقتصادش رو از ورطه سقوط نجات بده. و در نتیجه این عدم تشکیل دولت و عدم اصلاحات اقتصادی که الیت سیاسی انجام ندادن به نوعی در چشم مردم لبنان ریشه اصلی مشکلات اقتصادی هست که الان در حال رخ دادن هست. آقای متین، امروز سالگرد اون جنگ 33 روزه بین اسرائیل و حزب الله هم هست. وقتی الان وضعیت اقتصادی امروز لبنان و نقشی که حزب الله بازی میکنه رو میبینید و اون جنگ رو بهش باز میگردیم، در این مدت چقدر در واقع حزب الله تونسته پای خودش رو محکم‌تر بکنه در زندگی لبنانی ها؟ حزب الله لبنان از زمان آغاز جنگ در سوریه و پیوستن به این جنگ در کنار ایران و سوریه به طور تدریجی ولی به طور فزاینده‌ای در این حال محبوبیتش رو از دست داده. اتفاقا بسیاری از مردم لبنان، حتی در میان شیعیان لبنان که به طور سنتی در واقع پایه اجتماعی حزب الله هستند، وضعیت فلاکتبار اقتصادی فعلی رو بخشن نتیجه عملکرد حزب الله میدونن که یک نیروی نظامی مستقل از دولت رو اداره میکنه و در جریان جنگ هم خب باعث خرابی و ویرانی بسیاری شد در لبنان. اما در آن زمان حداقل حزب الله ادعا میکرد که حمله به اسرائیل که تلافی کرد اسرائیل و جنگ رخ داد به دلیل این بود که میخواستن زندانیان لبنانی آزاد بشن یا اون مزارع شعبا که لبنان حزب الله ادعا میکرد مال لبنان هست رو پس بگیرن. در حال حاضر همچین وضعیتی موجود نیست و در تظاهراتی هم که رخ داد در 1-2 سال اخیر، 1.5 سال اخیر، به خصوص بعد از اون انفجار عظیم در بندر بیروت، مردم معتقد بودند که حزب الله در واقع یک بخشی از این معضل بزرگی است که لبنان باهاش دست به گریبان هست و باید سلاحش رو زمین بگذاره و از تشکیل دولت حمایت بکنه با اون شرط و شروطی که تعیین کردن برای نخست وزیر سعد حریری که منتخب هست ولی نتونست دولت تشکیل بده، این رخ بده و اصلاحات رو یک دولت تکنوکراتیک انجام بده که تاکنون حزب الله به همراه متحدینش با این مخالفت کردن. ممنونم از شما کامران متین، استاد روابط بین‌الملل در دانشگاه ساسکس از برایتون با ما. تصاویر زنده داریم از ساختمان نخست وزیری. البته الان پاورپوینتشون رو دارید می‌بینید. نشست خبری بوریس جانسون نخست وزیر بریتانیا هست. درست هفته آینده همین روز قرار هستش که تمام محدودیت‌های مربوط به کرونا برداشته بشه. نخست وزیر بریتانیا لحظاتی پیش کنفرانس مطبوعاتیش رو شروع کرد و در ابتدای همین کنفرانس به شدت به کسانی که حملات نژاد پرستانه به بعضی از بازیکنان تیم انگلیس به خاطر بازی دیروز در مقابل ایتالیا انجام داده بودند تاخت. Next slide, please. اما قبل از خداحافظی
خب بالاخره بعد از یک ماه مسابقات جام ملت‌های اروپا ایتالیا قهرمان اروپا شد. دیشب در بازی فینال یورو 2020 نتیجه بازی در پایان 120 دقیقه 1-1 مساوی شد و در نهایت در ضربات پنالتی این ایتالیایی ها بودند که برنده این دیدار شدند و برای دومین بار قهرمان اروپا شدند و به جای انگلیسی ها که شعار میدادن فوتبال به خانه برمیگرده، اونها جام رو با خودشون به روم بردن. از محمد تقوی همکارم پرسیدیم که چه شد که ایتالیا برنده این دیدار شد و انگلیسی ها نتونستن توی خانه برنده این دیدار بشن. انگلیس باخت به دلیل اینکه تجربه لازم در این سطح از مسابقات نداشت و ایتالیا برد به دلیل اینکه به هیچ کس انقدر شانس نمیده که در واقع قهرمانی از دستش در بیاره. اما من واقعا باید به یه بازیکن تبریک بگم، این شجاعت داشت که رفت حساس ترین پنالتی رو زد، در واقع ساکا بود که یه بازیکن 18 ساله این شجاعت در اون شرایط داره که این پنالتی رو میزنه و واقعا باید بگیم که هر اتفاقی افتاد انگلیس باخت و ساکا در واقع این پنالتی رو از دست داد. اما این بازیکن 18 ساله بود درس بزرگی به همه فوتبالیست‌های بزرگ دنیا داد که شجاع باشید. تعویض‌ها و خراب کردن پنالتی‌ها توسط 3 بازیکن باعث شد که بعضی‌ها در رسانه‌های اجتماعی و فضای مجازی به این بازیکنان حملات نژادپرستانه بکنند. فدراسیون فوتبال انگلیس، بوریس جانسون نخست وزیر کشور و حتی پلیس لندن هم به سرعت نسبت به این توهین‌های نژادپرستانه علیه بازیکنان واکنش نشون دادن و اون رو محکوم کردند. اما 24 ساعت برگردیم عقب و قبل از بازی این تصاویر برای بسیاری غریب و تکان دهنده بود، اون هم در سطح فوتبال اروپا و در لندن. تماشاچیانی که بدون داشتن بلیت می‌خواستن وارد استادیوم ومبلی بشن و با پلیس به شدت درگیر شدن. نیروهای امنیتی و پلیس هم هر چه تلاش کردن نتونستن این جمعیت رو کنترل کنن و مانع ورود اونها به ورزشگاه بشن. این تصاویری هم که تا لحظاتی دیگر می‌بینید وضعیت استادیوم ومبلی و زد و خوردها و کتک زدن هواداران ایتالیاست و بعد از اون وضعیت شهر لندن در ساعت پایانی شب که بسیاری امیدوار بودن تا صبح در اون جشن و شادی کنن و حالا انبوهی از زباله‌ها و خلوت و خالی مانده. ممنون از همراهیتون با تیتر اول امشب. تا فردا بدرود.